الان رسیدیم به دهکده بچه‌های کوه آلپ. امروز من شخصیت آنت هستم، میخوام ببرم دهکده کوچیکم نشونتون بدم. آنت وایسا ببینم. آنت من معذرت میخوام، اصلا فکر نمی‌کردم سوسمار بیاد طرف تو. جدی میگم. ما امروز صبح پا شدیم که آماده شیم بریم مقصد بعدی به اسم روسینیر یا دهکده بچه کوه آلپ. بعد صبح که پا شدیم یهو دیدیم که باید در عرض 10 دقیقه همه چیمون رو جمع کنیم بزنیم بیرون تا بتونیم به موقع به قطار برسیم، چون 1 ساعتی یک باره نمیرسیم دیگه میرفت تا 1 ساعت بعد. یعنی ما دویدیم ولی آخر بارونی هم میومد. یه خودمون رسید، یعنی تا سوار شدیم نشستیم رفتیم با کاپشن و غذا به دست و 2 تا آب و کوفته شه. ولی اگه نمیرسیدیم این خستگی تو تنمون میمونده. چه مناظریه، ولی حیف که این شیشه اجازه نمیده درست ببریم. بچه‌ها ما این همه ذوق کردیم که به موقع رسیدیم ثانیه‌ای به قطاری که میرفت سمت روسینیر. تک تک ایستگاه من داشتم چک میکردم که ایستگاهمون کیه. به قبلیش که رسیدیم دقیقاً داشتیم میرسیدیم به قبلیش، گفتم این یکی نه، بعدی رو باید پیاده شیم. بعد یهو حواسم رفت تو گوشی ایستگاه بعدی رو یادمون رفت پیاده شیم. رفتیم بعدیش پیاده شیم، گفتم ای ول قطار همون موقع اومد که برگردیم. کلی خوشحال که وقت زیاد از دست ندادیم. سوار قطار شدیم، یه ایستگاه برگردیم. این یکی وای نستاد تو روسینیه. بعد فهمیدیم این یکی قطاره باید حتما دکمه‌شو میرفتی دم در، دکمه‌شو میزدی که وایسه تو هر ایستگاه. برعکس قطار قبلی که توی هر ایستگاه وای میستاد و بلند میگفت که مثلا اسم ایستگاه اینه، تو میتونستی بری پیاده شی. من فکرم همون جوریه. این یکی نه، باید حتما میرفتی دم در، دکمه رو میزدی وگرنه رد میشد. ما تا این سیستم قطارهای اروپا رو یاد بگیریم پیر شده. این همه دویدیم، آخرش هم با همون قطاری که 1 ساعت بعد میومد رفت. تازه سعی کردیم اوبر هم بگیریم ولی انقدر جمعون دور افتاده و پرته که اوبر هم پیدا نکردم. مثلا یه 15 دقیقه گوشیم داشت دنبال اوبر میگشت، پیدا نکرد. گفتیم پس هیچی دیگه، مجبوریم همون قطار رو سوار شیم. اینو میگی، این چیزا رو میگیم که شما در جریان باشین. اومدین اینجاها حتما حواستون باشه که این ایستگاه‌های مختلف و این صدا میزنه یا نمیزنه. اگه نمیزنه حتما برین دم در دکمه رو بزنین. من اتفاقا چک کردم ببینم دور و بر مثلا مثل اتوبوس هست از این دکمه داشت شدم، نداره. گفتم پس حتما دکمه نداره دیگه، خودش همه جا وای میسه. ولی بعد دیدم دکمهش دقیقاً دم در خروجه، واسه همین ندیده بودمش. حالا حداقل مناظر قشنگی دیدیم 10 بار از تو قطار رفت و برگشت. خوش آمدید. الان رسیدیم به دهکده بچه‌های کوه آلپ. خیلی هیجان دارم برای اینجا و بر لباس قرمزی هم که پوشیدم امروز، به خاطر اینه که امروز من شخصیت آنت رو دارم. در خدمتتونم، میخوام برم دهکده کوچیکمون رو بهتون نشون بدم.
اینا همه برعکس یه گروه تور ایرانی هن که اومدن بچه کوه آلپو ببینن. توی این دهکده ما یه دونه کلیسا داریم، یه دونه مدرسه داریم و چندین تا چشمه‌های آب شیرین داریم به این شکل که میخوام ببرمتون کل این دهکده رو بهتون نشون بدم. اینم دقیقاً تو کارتونش بود همین چشمه. آنت وایسا ببینم. آنت من معذرت میخوام، اصلا فکر نمی‌کردم سوسمار بیاد طرف تو، جدی میگم. چقدر گوگلیه. اگزیبیشن گربه است. ما امروز یه خانومی رو دیدیم که اهل ایرلند بود، اومده بود اینجا به خاطر اگزیبیشن. بعداً فهمیدیم که اگزیبیشن گربه است تو این دهکده. همه جا همینجوری مجسمه و نقاشی‌های گربه داخل دهکده داریم می‌بینیم. اگه کارتونش رو دیده باشین این ساعت رو دیگه قطعاً میشناسین. اینم باز اگزیبیشن گربه است، برای همینجا بود. چاله که دهکدهشون عاشق گربه. اینجا رو ببین، اینجا هفت کوتوله. مثل که گربه های واقعی هم داره. چون نمایشگاه نقاشی های گربه همینجوری توی یکی از ساختموناش. این هم بچه های دهکده کوه‌آلپ. همه بزرگ شده. آره. خداحافظ مادر. مواظب خودت باش. راستی چاقویی که بهت قول داده بودم ساختم. اینجا کلیسای دهکده‌مونه که یک شنبه ها می‌اومدیم برای دعا و مناجات. حالا بریم داخل کلیسا رو هم بهتون نشون بده. آیا مایلید این زن را دوست بدارید، به او احترام بگذارید و از او چه در زمان تندرستی؟ کلیساش خیلی عتیقه و باحاله ها، قشنگ مال 100 سال پیش هیچ تغییری نکرده. نه خیلی بیشتر از 100 سال. خانم ماری بورل را به همسری انتخاب کرده و با او ازدواج کنید. این خونه‌ای که می‌بینی خونه من بوده و با خانواده‌ام اینجا زندگی می‌کردم و مدرسه‌م هم درست کنار خونمون بود. آنت جان یه سوال، تو کدوم واحد زندگی میکردین شما؟ کل خونه واسه من و خانواده‌ام بود. باسماس؟ آره باسماس. من طبقه دوم سمت راست پنجرمه. آخه به نظر میاد این واحده. نه واحدی نیست. اه. چند خوابه است. کلا خانواده پولداری داشتن. همه زنگ ها به صدا در اومد. واو این همون دریاچه‌ایه که تو کارتونه میرن بغلش. چه باحاله، دقیقا همون شکلی هم هست. آره اینجا هم بخشی از اگزیبیشن گربه رو همچنان داریم میبینیم. گربه حالی بکنن بیان اینجا. ماکت گربه هم اون پشت ما. واقعا شهر قشنگه، خوش به حال گربه‌اش. چیه وقت نمازه؟ بریم حالا سمت مدرسه‌مون. میخوام مدرسه‌مون هم بهتون نشون بدم. در مدرسهش قفله. برای تعطیلات بستن رفتن خونه. اما تلاشمونو کردیم از که داخل کلاساش فیلم بگیریم و نشد. این چوب این دوربینه رو تا دادیم بالا.
متاسفانه هر کاری کردیم نتونستیم از داخل این پنجره فیلم بگیریم. پنجره پایین رو که کامل بستن، داخلش هم کانستراکشن، از یه جایی که متوجه شدم از بیرون در و اینا داخلش دارن مشغول تعمیرات هستن. برو اینجا هم کارگاه نجاری دهکده‌مونه. بفرمایید داخل. چه آهنگ مناسبی. چی پیدا کردیم؟ همشک رزبریه. شروع کنید. یه اتفاق باحال افتاد، اومدیم با یه سری محلی آشنا شدیم همونجوری که داشتیم راه میرفتیم تو همین دهکده و خیلی مهربون بودن. اومدن ما رو آوردن تو حیاط خونه خودشون و همونجوری کلی اطلاعات خوب بهمون دادن. This is guide. Hello. Nice to meet you. Cheers. Nice to meet you. New friendship. And Libby. Okay. Short for Elizabeth. Okay, Libby, short for Elizabeth, and Maria. She's from Ukraine. Nice to meet you. And this is Cersei. Cersei and Willie. Stand here over there. We're looking after you. Here is it. خلاصه خیلی باحال شد. اومدن برامون آبجو آوردن، داریم باهاشون میخوریم. ایشون خودشون تورگایدن، جاهای قشنگ اینجا رو قراره بعد از نوشیدنی بریم بهمون نشون بدن. And do you have a page or something so people can know, come and I actually use don't your have a page because I just work through the tourist office. Okay. And I'm actually retired, so I just do it from time to time. Okay. But I'm very happy to show people around. خودش بازنشسته است، همجوری گفتش که من مرامی میام شما رو ببرم یکم بگردونم. یکی دو جا مونده این طرفا که ما ندیدیم دیگه با ایشون میریم. این دوست خوبمون هنرمنده. ببینید چقدر نقاشی‌های خوشگلی داره. ببینید چقدر نقاشی‌های زیبایی درست کرده برای افرادی که مشکل بینایی دارن و بتونن حس کنن این نقاشی‌ها رو. I'm doing a project for blind people right now, and generally I'm a jewelry designer. I made jewelry from seed beads from different parts of the world, and in this piece inside there is a lampwork. Lampwork is
glass created on an open fire. And there are certain artists who do such things, and then I can create designs with that. So it's wearable art, and sometimes I do just normal art. Like glass is made on open fire, and it's called lamp work, in which the artists make beads or this kind of structures. ببینید اینم پیجشه ماریا اند بیدز، میتونید کاراشو ببینید، کار خیلی خوشگلی داره. اینم یکی از گردنبندای زیباییه که خودشون درست کرده. بال خانواده است. The idea is that this is a representation, symbolic representation of 7 generations of your family. So here you are, here are your parents, your grandparents, your grandparents. So every circle is the next generation. And if you have a question or you have some difficulty in life, you can ask from your heart, like what wisdom you can give me. Maybe somebody has the same experience and we can share it. And then feel with your hand, like where you feel warmth or maybe some spark or another thought will come to your mind. And then you can, with your hand again, pass this experience to yourself. And then afterwards you can feel hands of your parents on your shoulders and imagine that their parents also holding hands on their shoulders. And all these 7 generations are actually still with you. They live their lives to help you live your life. دوستمون خیلی بامران بود، اومدش گفتش ماشینمو من میارم با هم بریم چون به قطار نمیرسیم، خودم میبرمتون جای مختلف نشونتون میدم. Thank you. بهمون گفتن که یه خانم ایرانی هم تو همین روستا زندگی میکنه. خیلی بامزه. همه جا ایرانی ها هستن ها. این آقا الان میخواد برامون توضیح بده راجع به این گراند شاله که الان اومدیم. This is called Le Grand Chalet. We're in Rassinière. This is a chalet which was built in 1754 by a man called Jean Honchot, and it's considered to be the biggest wooden inhabited building in Switzerland. And it's got 113 windows, it's got 5 stories, and it took 200 spruce trees which were brought here to build. And the reason it's so big is because the person who built the chalet was a cheese merchant, and he wanted to store the cheeses on the ground floor. He wanted to be able to store hundreds of wheels of cheese, and to do that he needed to have a chalet which was very broad. Unfortunately, he died 2 years before the chalet was finished. Then later on it became a hotel, and many British tourists used to come and stay here. And this is one of the reasons why actually of an area which brought many British tourists. So right now it's not a hotel? No, so then in 1976, it was bought by a famous painter called Balthus. He subsequently died, but his widow lives here, his wife, Countess Setsuku, lives here, and her daughter and their children live there. So it's privately owned, we can't go in. Thank you, thanks for the information. چقدر قشنگه. حیف که دیگه هتل نیست نمیتونیم داخلش بریم. زده پرایوت پراپرتیه.
first class. حالا این دوستمون آوردمون 2 تا روستا اونورتر. اینجا اسمش از روژمون و کلیسای خیلی معروفی داره. واسه همین وایسادیم که اول اینو ببینیم. Okay, so we're standing here in front of the church of Rougemont. It originally looked like this. In terms of the history of the things, in 1555, this area was taken over by the Bernese. That's a German-speaking people who were Protestants. In Switzerland, you have many different religions, but mainly you have Protestant and you have Catholics. And this was a Catholic area. When they came in 1555, it then became Protestant. On the Christmas Day in 1555, the monks sang a hymn for the last time, and then they had to leave to go to another part of Fribourg. And this part here, which you see now, this is the chateau, and that was where the monasteries were. But that's where they lived, and this was the church. And but when the Bernese came, they completely destroyed the monastery. And they rebuilt it in the form of a chateau. And the reason was because they wanted to they wanted something that dominated to show their power. So they built a fortified chateau. And we'll go now and look at the chateau. So this is, in 1555, this was rebuilt from a monastery as it is now, as a chateau, fortified. And it's now privately owned. It's owned by members of the Fiat family. So what was it used for before it was privately owned? So before it was the monastery, and then it was taken over by the people who ran from Bern. They were the representatives of Bern. They were and they lived there, and they projected the Bernese power all down this valley because they had to impose the Reformation on the people who were here. Okay. All right. Thank you. So we can go through this gate. So they call this a little cathedral because actually it's built in the form it's faced east, and these pillars, the cathedrals often have 12 pillars. In Christianity, they talk about 12 apostles, and those represent the 12 apostles. And then if you come over here, I'll show you. If you look at this window on the left, this actually represents, on the left you have the Count of Gruyere, and he's holding a parchment in his hand, and on the right in the purple are the monks from Cluny. He's giving the land, that's the deed, giving the land to the Cluny order in 1088, and that's a representation of that window. 1088. Wow. میگه اینو بازسازی کردن به چیزی که قدیما میتونسته باشه، یعنی سعی کردن همون شکلی درش بیارن دوباره. اینجا 3 تا پرچم میبینیم. یکیش پرچم سوئیسه، اون بالاییه پرچم ایالتیه که الان توشیم که یکی از ایالت‌های فرانسوی زبانه، و اون راستیه هم مال کانت آف گریاه، چون قبلا کل اینجا جزء کانت آف گریا بوده. همین الان از قسمت فرانسوی زبان یا وارد قسمت آلمانی زبان شدیم. یعنی جالبه همینجوری که سری دهکده‌ها پشت سر هم هستن. یا این دوستمون گفتش که یه دونه دیوار بود، یه دیوار مثلا سنگی. گفت دقیقاً این دیواره نشون میده که کجا از ایالت فرانسوی زبان وارد آلمانی زبانش میشی. از این به بعد دیگه دهکده‌ها آلمانی زبانه. اینجا فرودگاه گوشتارده، یعنی جاییه که کسی که بخواد با پرواز بیاد این مناطق رو ببینه مستقیم میتونه بیاد اینجا.
تا الان همه جا زبان فرانسوی بود. الان که وارد این دهکده آلمانی زبان شدیم، از اینجا میخوایم پارکینگ بگیریم. پول پارکینگ رو نوشته 2 فرانک برای 2 ساعت. ساعت رو به آلمانی میگن استوندن. Let's go. الان تو شهر شانن هستیم. اینجا بانکشه. میبینین که خیلی حالت شهری تر داره نسبت به اون دهکده بچهای کوه آلپ که بودیم. روسینیه بود اسمش. اینجا دیگه چیز دیگه خیلی مسکونی تر و شهری تره. گوشتاد اون شهر اصلیشونه که دیگه فرودگاه داره و خیلی معروفه. حتی هنوز تو شهر شاننیم. یه شهر اونورتر میشه گوشتاد. سوئیس داره از ویتنام که فیوریتمه میزنه جلو. اینجا گرونترین دوشک دنیاست. ظاهراً 10,000 فرانک یعنی تقریبا 11,000 دلار میگیرن یه دونه دوشک. اگه از اینجا دوشک بخری، یه دونه هتلی نزدیکی هست که این دوشک‌ها رو داره که خود هتل خیلی گرونه، ولی اگه بیای اینجا دوشک بخری اجازه داری تو اون هتل مجانی بمونی. دلیل اینکه میبینید اینجا تمام ویلیجا، تمام این روستاها و دهکده‌ها پر گلای رنگی اینه که دولت برای اینکه سوئیس و کلا کشور رو خیلی خوشگل نگه داره، میاد برای دهکده‌ها، شهرهای مختلف کانتست میذاره، مسابقه میذاره که هر کی که بهترین گلارایی رو داشته باشه برنده اون جایزه میشه. یه چیز خیلی جالب اینه که توی این ناحیه اومدن کلی دوچرخه‌های الکتریکی وارد کردن برای اینه که بتونن ورزش‌های تابستونی اینجا که جایگزین اسکیه مثل دوچرخه سواری تو کوه و رواج بدن. خب خیلی حال میده تو کوه دوچرخه سواری کردن، ولی خب خیلی باید برای اون ورزش خاص آماده کرده باشه خودت. هر کسی نمیتونه، حتی اگه ورزشکارم باشی باز نمیشه چون خیلی سخته. با دوچرخه الکتریکی میتونی لذتشو ببری، حس و حالشو تجربه کنی، ولی لازم نباشه که کل عمرتو وقف یاد گرفتن دوچرخه سواری تو کوه کنی. تو همین دهکده دنبال رستوران میگشتیم. اکثر رستوراناش بسته بودن، بعد ساعت 2 رستورانا میبندن، ولی این فضای باحالو پیدا کردیم یا کافه توره که بازه. اینجا شکلات هم خودشون شکلات درست میکنن و هات چاکلت‌های خوشمزه هم دارن. گفتم بهترین هات چاکلت رو بیار که حالا ببینیم چه جوریه. هم آبجو گرفت. عجب خوشمزه است. Cheers. Cheers. Let me get your guys your contact details because I have to send you these things. نگاه کنین این شهری که الان اومدیم خیلی از فیلم‌های بالیوود توش پر شده و اینم شاهرخ خانه. اصلا این شهر دیگه معروف شده به شهر بالیوود. برای همین اکثرا هندی‌ها میان اینجا، مثل ما که میریم سمت بچهای کوه آلپ اونورا رو هی فیلم میگیریم، ایرانی اونور زیاده، اینجا هندی‌ها زیادن. هی میان اینجا روی پلی که الان میریم نشونه میده، هی عکس و فیلم میگیرن. اینم پل معروف بالیوودی. میگفتش که هندی‌ها میان اینجا با همین لباسای این مدلی میان که این صحنه فیلم معروف رو اینجا بازسازی کنن. ببین همینجوری هی گروه‌های مختلف هندی میان از اینجا فیلم میگیرن.
الان داشتیم رقص هندی مثلا میکردیم، یه زوج هندی اومدن، من آبروی نداشتم رفت، اصلا خیلی خجالت زده شدم با اون رقصی که کردم، ولی امیدوارم که یه به دل نگیره. اینم یه فروشگاه دوچرخه‌های کوهی الکتریکی که راجع بهشون صحبت کردیم. رسیدیم به شهر گوشتاد، یه شهر آلمانی دیگه در ادامه همون جاده. این دهکده گرونترین دهکده است بین تمام این روستاهای این خطه. برای لاکچری بازاست دیگه. یعنی کسایی که میگفتش که مثلا یه خونه‌ای که توی روستینیق که قبلش بودیم یا توی این شهری که دقیقاً قبل از این بودیم مثلا اگه 1 میلیون فرانک باشه، اینجا یهو میتونه 30 میلیون باشه. یعنی 30 برابر. و الان توی معروف‌ترین پیاده روش به اسم پرومنادش داریم راه میریم که خیلی فیلم‌های بالیوودی اینجا هم پر شدن. لوی بوتانش چقدر جای بانمکیه. همه برنده باحال گذاشته تو این کلبه‌های چوبی سوئیسی. آره. بعد تازه این کلبه‌های سوئیسی و قرن‌های اخیر به همشون کلا میگن شله، در صورتی که دوستمون توضیح میداد که شله در واقع اون کلبه‌های کوچولو بودن که تو دهکده بوده. بعد انگلیسی‌ها میان اینجا خوششون میاد از این کلمه و تمام این خونه‌های چوبی این مدلی رو اسمش میذارن شله. خونه‌هاش واقعا هم معماری قشنگی داره. ابداگر مسابقه فرمولا 1 که احتمالاً راجبش میدونین، برنی اکلستون اینجا زندگی میکنه و کلی سرمایه گذاری کرده توی این شهر. الان نکنین این هتل مثلا مال همین شخصه. بعد کلا هم داشت توضیح میداد همین دوستمون که خیلی از سرمایه گذارای خصوصی اومدن توی این قسمت از سوئیس سرمایه گذاری کردن. مثلا چه میدونم همین آقا برنی اکلستون مثلا یه تفریحات بالای کوه و اینا هم درست کرده علاوه بر زدن این هتل. و خیلی ها میان اینجور فعالیت ها رو به طور خصوصی تأسیس میکنن چون که میدونن که اینجا برای توریسم هنوز خیلی جای رشد داره. تو قسمت های دیگه سوئیس خیلی الان از توریست ترکیده ولی اینجاها هنوز جای رشد داره. هتل بهش میگن پلس هتل، هتل قصر. و اصلا دلیل اینکه این شهر محبوب شده و معروف شده کلا 2 تا دلیل داشته. یکیش همین قصر است که خیلی هتل معروفیه، قشنگ نگاه شبیه یه قصر سلطنتیه مثلا قرون وسطایی، خیلی باحال درستش کردن. و از طرف دیگه یه مدرسه‌ای هم اینجا هست که یه مدرسه خصوصی خیلی خفن و گرونه که همه پولدارا مثلا می‌خواستن بچه‌هاشون برن یه جای امنی تحصیلات با کیفیت بالا داشته باشن، می‌فرستادنشون اونجا به اسم روزی ROSEY
و این دو دلیل باعث شده که این شهر محبوبیت پیدا کنه و سرمایه گذارا و توریستا شروع کنن به علاقه پیدا کردن به این قسمت. در ضمن تو همین دهکده یه دونه رستوران هندی هستش که بهش میگن منگو رستوران و برای کسایی که بخوان تور بالیوودی میذاره، یعنی جاهایی که توی فیلم بالیوود توی این خطه بوده میبرتشون، نشونشون میده مکانهاشو دیگه. اینم اسمشه منگو رستوران فود تو گو، غذا هندی هم داره. اینم رستوران منگو که غذا هندی خیلی محبوبیه اینجا و تورای بالیوودی میبره تو این شهر. شاروخ خان فیلمایی که اینجا گرفته شده است. آره، دوستانی که علاقه‌مند هستیم به فیلم‌های هندی، من مطمئنم که میایین اینجا تور به دردتون میخوره. خدافظی کردیم، داریم میریم سوار قطار بشیم برگردیم شهر مونترو. این هم قطار گلدن پس. تمام این قطارهایی که ما تو سوئیس داریم سوار میشیم راحت از این قطار میریم اون قطار، به خاطر اینه که ما گلوبال پس یوریل رو گرفتیم. کلا یه شبکه قطارهای اروپا رو شامل میشه، جوریه که مثلا یه ماه اعتبار داره، بعد 7 روز از اون یه ماه بتونی فعالش کنی و استفاده کنی. حالا سوئیس پس هم هست جداگونه، یه چیز دیگه هست که یکم گرونتره ولی فقط مال داخل سوئیسه که به جز قطار اتوبوس و قایق و اینجور چیزا رو هم شامل میشه. ولی ما چون فقط کارمون با قطار بود و یوریل رو می‌خواستیم توی از بلژیک به هلند هم می‌خواستیم استفاده کنیم، دیگه اونو گرفتیم. خیلی خوبه دیگه، یعنی خیلی ارزان‌تر در میاد. من حساب کردم به همین مسیر قطاری که ما می‌خواستیم بریم قیمتش بیشتر از 2 برابر میشد فقط تو سوئیس اگه می‌خواستیم که دونه دونه بلیطا رو بگیریم و بریم. این یورو پسه اینجا به دردمون خورد. بعد کسی که بخواد کشور بیشتری هم تو اروپا بره خیلی به دردش بخوره. تازه از سوئیس به لیختنشتاین و موریخمون هم با همین پس قراره بریم. قیمتش هم برای این آپشنی که ما گرفتیم که 7 روز رو در طول 1 ماه میتونی استفاده کنی، نفری 400 یورو شد که حالا آپشن دیگه داره، مثلا اینکه 3 روز توی 1 ماه یا مثلا 15 روز تو 2 ماه که حالا قیمتش فرق می‌کنه. اینجا الان داریم دهکده شاتودی رو میبینیم که یکی دیگه از دهکده هاست. اینجا هم خیلی چیز دیگه پرطرف داره. این یکی شهر میگفتش که صبح زود پر بالونای هوایی میشه، پر از این بالونا میشه که آدم میان بالون سواری و همه دهکده ها رو بتونن از بالا ببینن. دهکده ووی یا به تلفظ فرانسوی ووه، معروف به دهکده چارلی چاپلین، یه دهکده معروف دیگه است تو این منطقه که درست بغل شهر مونتروه که توش اقامت داشتیم و فقط یه ایستگاه با مونترو فاصله داره. چارلی چاپلین 25 سال آخر عمرش رو اینجا زندگی کرده و خونش هم الان شده یه موزه که اون هم بهتون نشون میدیم.
دهکده ووی علاوه بر چارلی چاپلین به کارخونه شکلات سازی نسلی معروفه که مرکز اصلیش اینجاست و شکلات شیری هم همینجا اولین بار ابداع شده. اینم چنگال معروف وسط آب دهکده ووی که 30 سال پیش به مناسبت موزه غذا درستش کرده بودن و انقدر معروف شده که اینجا نگهش داشتن. 8 متر طول داره و 400 کیلو وزن. درست روبروی این چنگال مجسمه معروف چارلی چاپلینه که جاذبه اصلی این دهکده است. دهکده کوه آلپ برگشتیم شهر مونترو و همین قطاری که الان داره میره. 1 ساعت و نیم الان وقت داریم که بریم اصلا رو جمع کنیم، یه گشت دیگه ای تو شهر بزنیم و بریم سمت شهر بعدی، شهر زرمت.
تو قطار بعدی نشستیم داریم میریم سمت شهر زرمت. اینم نیکا، سوکامون و لپتاپ من که یکم کار مونده بود هنوز از هفته پیش که همینجا گفتم تو قطار بشینم انجام بدم بفرستم بره. تو بلاگای دانمارک اگه دیده باشین من داشتم هر روز میرفتم کار میکردم، ولی این 2 هفته آخر سفر رو مرخصی گرفتم دیگه. یه مقدار کار چون مونده بود و قول داده بودم تحویل بدم، مجبور بودم یه 2-3 ساعت کار کنم اینا رو تحویل بدم. 1 ساعت دیشب کار کردم، 1 ساعت 2 ساعت الان تو قطار تا تموم شه بره. خلاص مرخصی‌ها و تعطیلات شروع بشه واسه بقیه سفر. اینجا شهر ویسپه. اینجا قرار بود مترو عوض کنیم و با یه قطار دیگه بریم سمت زرمت، ولی گفتن که ریلامون خراب شده در حال تعمیر، فرستادن با این اتوبوس بریم ادامه مسیر رو. بریم ببینیم با این اتوبوس میبرتمون تا زرمت یا نه. اونجا وسیله نقلیه کلا نیست، نمیدونم چجوری میخوان ما رو با اتوبوس ببرن ولی میفهمیم. که وسیله نقلیه اصلا نمیتونه بره زرمت، ماشین و اینا اینجا نیست. واقعا هم اتوبوسه نمیتونست بره تا بالا. ما رو دوباره آوردن ایستگاه قطار پیاده کردن، گفتن خب دیگه بقیه‌اشو دوباره با قطار بریم. بس که فقط همون یه تیکه ریلش خراب بوده. حالا دیگه چند دقیقه دیگه میرسیم به شهر زرمت. همین الان رسیدیم شهر زرمت دیگه. اینجا با شما خداحافظی میکنیم. آخر این ولاگ بعدی شهر زرمت رو بهتون نشون میدیم. اگه هنوز سابسکرایب کن که این شهر زیبا رو هم از دست ندید. این شهر هم یکی از جاهاییه که میگن اگه میخوای اصل سوئیسی، فرهنگ قدیم سوئیس، معماری سوئیسی، وایب، حال و هوای سوئیسی رو احساس کنی باید بیای به شهر زرمت. پس با ما در ولاگ بعد همراه باشید. امیدوارم از این ولاگ لذت برده باشید. تا ولاگ بعد، بدرود.